اتفاق به این بزرگی افتاده. بعد من خبر نداشتم؟ از همین طوفان میترسیدم که چیزی نگفتم. با خودم میگفتم اسد چی میگه و چی میشه. از ترس طوفان پشت درخت قایم شدن بدترین حماقت نفیسه. خیالم از خودم راحت بود اسد که هر طور شده این اوضاع جمعش میکنم، ولی آدم یه چیز فکر میکنه و یه چیز دیگه میشه. نفیسه، اگه اون پسره احمق واقعا میخواست ربابو تو زندگیش داشته باشه، خواستش چیز بدی نبود که نشه قبول کرد. اون وقت با هم میشستیم، فکرامون رو روی هم میریختیم، بالاخره یه نتیجه میداد دیگه. این چه حرفی آخه اسد؟ همه فکر میکنن اون دوتا خواهر برادرن. اون 4 سال ازش بزرگتره. همه تو صورتمون توف مینداختن اسد. همش فکر و خیالای خودته. همین. هرچی باشه نمیذارم بیفتیم سر زبون مردم. پس خیلی خوب، حالا بکش. بابا امیر از خونه گذاشته رفته. که چی بشه؟ کجا رفته؟ پیامم داده که کسی دنبالم نگرده. اینو ببینین، این پیامشه. وای خدا امیر. اسد پیداش کن پسرم و بیارش. اسد لطفاً امیر پسرم. ای خدا. خودتون رو کنترل کنین. مامان تو رو خدا. تو همه چی رو به هم ریختی رباب. بله. چی فرمودین؟ به اسلام آباد پرواز داره؟ بله. امیر اسد نیازی. آها. ممنون، خیلی ممنونم. نفیسه، جای نگرانی نیست، داره برمیگرده اسلام آباد. اسد بهت گفتم دیگه، خواهشاً یه کاری کن امیرم برگرده. من که گفتم اصلا نباید نگران باشی. حالش خیلی هم خوبه. الان خبر گرفتم برای اسلام آباد بلیط خریده. معلومه دیگه میره خوابگاه. 2-3 روز دیگه هم که آرومتر شد باهاش حرف میزنم. آخه بابا تا کی میخواین ناز این امیر رو بکشین؟ به نظرتون نباید یه راهی برای این قضیه پیدا کنیم؟ من که میترسم یه وقت یه کار اشتباهی بکنه. من خیلی میترسم اسد. لطفاً باهاش حرف بزن، برش گردون. اون پسر خیلی احساساتیه، خواهش میکنم. آب که از سرمون گذشته. شما مادر و دختر از خیس نشدن حرف میزنید؟ وقتی من و امیر رو بی خبر گذاشته بودین و برای خودتون میبریدین و میدوختین، اون موقع به این چیزا فکر نکردین؟ بابا جون من که نادونم، گیجم، ولی ایشون که عاقلن. این باید میفهمید قضیه چیه. آخه دختر عاقل و باهوشتونه. فکر نمی کنین باید به همون میگفت که مشکل چیه؟ باید به من و مامان اعتماد میکرد. ما یه راهی پیدا میکردیم رباب خانم. تو باید به همون میگفتی. ولی تو چی کار کردی؟ حالا که افتادیم تو دردسر ساکت و مظلوم شدی. انگار مثلا خبر نداری. زنده‌ای، اگه کارم داشتین لطفاً بهم بگین تو اتاقمم. نیایش، دارم میبینم که چند روزه تو رفتارت خیلی با رباب بد و ناجور شده. بابا برای اینکه عصبانیم، خیلی از دست رباب شاکیم. شما حس نمی کنین؟ در و دیوار این خونه رو به لرزه در آورده. آرامش و قشنگی زندگیمونو نابود کرده. امیر به خاطر اونه که ناراحته. شما مامانو ببینین. احساس نمی کنین باید به من و شما و به هممون میگفت؟ آها، یعنی فکر میکنی تو و مادر و برادرت هیچ تقصیری ندارین، درسته؟ قبول ندارم بابا. ما هیچ تقصیری نداریم. اینا همش تقصیر ربابه. ای خدا،
خودت بهمون رحم کن. حس میکنم در و دیوار این خونه داره میاد پایین. کوئی